تارا سراغ نداری؟ هر کی دلت بخواد مامانم نبود معذرت چی؟ میگم حاجی معذرت حلوان بیخیام درم اطلاعاتی رسید geçti.
چی بکن که بتون ببر بالا از زد نشی دهنه گونه بیدی؟ دهنه گونی هم من میخوای ببری آیلگه بیمسی اما یه دخل بگیر آنو بگیر دو سلام اینجا آمدی؟